امروز میخوایم در مورد یکی از مشکلات کمپرسورها که شامل تمام خانواده کمپرسورها از قبیل اسکرال، اسکرو یا پیستونی میشه رو صحبت بکنیم. این مشکل هم نامش کاپر پلیتینگ هست. کاپر پلیتینگ حالتی هست که وقتی که کمپرسور رو باز میکنید یک لایه مس بر روی قطعات مختلف میشینه. شاید به نظر برسه که این لایه مس نمیتونه باعث آسیب به کمپرسور بشه، اما میخوایم توی این فیلم بررسی بکنیم به چه دلیل کاپر پلیتینگ به وجود میاد و این لایه مس چه آسیب هایی رو میتونه به کمپرسور وارد بکنه. کاپر پلیتینگ به دلیل رطوبت و دمای دیسچارج بالا به وجود میاد. پس میتونیم بگیم که وکیوم نامناسب، وجود هوا در سیستم، رطوبت در سیستم و دمای بالای دیسچارج میتونن باعث بشن که کاپر پلیتینگ به وجود بیاد. اما کاپر پلیتینگ باعث چه آسیب هایی میشه؟ برای مثال این کمپرسوری که دارید مشاهده میکنید به کارگاه گروه مهندسی مهراسپند اومده بود در قسمت سرسیلند و والف پلیت. این ذرات مس بر روی سوپاپ ها میشینه و بر روی نشیمنگاه سوپاپ ها. سوپاپ به خوبی گازبند نمیکنه و در پایین اومدن پیستون گاز دیسچارج وارد سیلند میشه، باعث آسیب به شاتون ها و همینطور فتیگ یا خستگی سوپاپ ها میشه و سوپاپ ها میشکنن. اما در کمپرسورهای اسکرو این وضعیت بسیار حادتر هستش. کاپر پلیتینگ باعث کاهش لقی ها میشه، همینطور در بول برینگ ها و رول برینگ ها نشست میکنه و مثل یک سنباته عمل میکنه و این سنباته باعث خوردگی قطعاتی میشه که دارای لقی بسیار کمی هستند. و یا در این کمپرسور مشاهده میکنید که در قسمت میلنگ در سوراخ‌هایی که مسیر روغنکاری هست ذرات مس وجود داره. این ذرات مس با نشستن بر روی بوش ها و شاتون ها و بوش اویل پمپ باعث خوردگی این قطعات میشن و یا در صافی های کمپرسور تجمع میکنن و باعث عدم روغنکاری مناسب میشن. در قسمت اویل پمپ هم همین قضیه وجود داره. در قسمت اویل پمپ میزان لقی های مجاز بسیار ناچیزه و با ورود یه حجم بالایی مس و کاهش میزان لقی های مجاز میتونه خوردگی به وجود بیاد، در عین حالی که این لایه مس میتونه به صورت یک سنباته عمل بکنه. یکی از قطعاتی که بیشترین میزان آسیب رو داره گژنگ پین ها هستن. در گژنگ پین ها ما میزان آسیب بسیار بالایی رو مشاهده میکنیم و همینطور در بولبرینگ ها و رولبرینگ های کمپرسورهای اسکرو این آسیب بسیار شدید هستش. زمانی که رطوبت و دمای بالای دیسچارج که باعث به وجود اومدن اسیدی شدن سیستم هستند در سیکل وجود داشته باشه، اسید هیدروفلوریک و اسید هیدروکلوریک سیکل به وجود میاد. زمانی که توی سیکل اسید به وجود میاد و سیکل به اصطلاح اسیدی میشه، مس شروع میکنه به خورده شدن و در کمپرسور تجمع میکنه. این مس باعث بسیاری از آسیب ها خواهد شدش که در قطعات مختلف توی تصویر میبینید. یک حجم بالایی از خرابی های کمپرسور در ایران به همین دلیل هست و یا همونطوری که در سیلندر کنترل ظرفیت کمپرسور اسکروی بیتزری که مشاهده میکنید میزان مس بالایی وجود داره که باعث کند شدن و یا گیر کردن پیستون اسلاید والو میشه و ظرفیت کمپرسور با مشکل مواجه میشه و نمیتونید ظرفیت مناسب را داشته باشید. پس با انجام یک مجموعه ای از کارهای بسیار ساده از قبیل وکیوم مناسب، کنترل دمای دیسچارج، کنترل طراحی سیکل تبرید، ما میتونیم از چنین آسیب‌هایی جلوگیری بکنیم.